دوستانم عزیزم سلام. در سری ویدیوهای OpenWRT و نصب و تنظیماتش ما در قسمت دوم در آخرین قسمت اومدیم یه فلش USB رو فرمت کردیم و مانتش کردیم، کانفیگ کردیم برای اینکه به شکل پیش‌فرض برای نصب باینری ها و دیتامون در روی دیوایس مانت بشود که میبینید که الان ما میتونیم این اینجا ببینیم و همچنین سواپ. و من الان یه کار دیگه هم کردم در این فرصت و اونم اینجاست که اگه دقت بکنید من پارت دوم فلش داخل روتر رو اومدم در اینجا رات مانت کردم که الان من کانفیگایی که انجام دادم و خدمتتون نشون میدم و اونم اینجاست که اگر ما بزنیم vim /etc/fs/config/fstab این الان فایل fstab است که در روی فلش اکسترنال هستش و در اینجا در دایرکتوری آپر اشتباه زدیم etc/config/fstab. اگه دقت بکنید یکی این که من این رو یک کردم در هر دو سمت و این که در اینجا اومدم این بلاک دیوایسی که پارت دوم فلش داخل دیوایس هست رو در اینجا مانت کردم. و اگر ما الان یه free-m بگیریم میبینید که ما الان اینجا سواپ اونو داریم، یه دونه مانت هم بگیریم میبینیم که این sda1 در /overlay مانت شده و در اینجا در root که عملا ما توانایی نداریم که روش هر کاری دیتایی میخواییم دیگه اونجا ریخته خواهد شد و اینم برای ترابل شوتینگ و یا دسترسی دیگه ما الان دسترسی داریم به اون پارت دوم فلش داخلی. خب الان من اول یه برنامه اینجا نصب کنم به اسم htop و ببینید ما میتونیم برنامه هایی که مموری رزیدنت نیستند رو خیلی هاشو نصب کنیم اگر پروسسور و رم در دسترس مشکلی نداشته باشه. و الان خب این htop ما میبینیم که انقدر از CPU استفاده شده، رم بیشتر خالی، از سواب تقریبا چیزی استفاده نشده، پروسس های در حال اجرا رو دقت بکنید، اونایی که رم یا CPU زیادی میگیره رو بعد روش تمرکز کنید، اگه لازم باشه دیسیبل بکنید یا کیل بکنید یا ببینید دقیقا چیه ماجرا. من چند تاش اینجا توضیح میدم. این دراپ بیر الان یکی از کارهایی که میکنه اینجاست که کار SSH دیمون ماست که اجازه میده ما به این دیوایس SSH بکنیم یا مثلا به فرض این پروسس UHTTPD یه وب سرور هستش که الان این اینترفیس خود OpenWRT رو در اختیار ما قرار داده. این نتورک NTPD نتورک تایم پروتکل دیمون تایم دیوایس رو آپدیت میکنه. این برنامه‌ای هستش که برای DNS این دوست عزیزمون اینجا در واقع اگر اکسس پوینت یعنی وایرلس رادیو رو به صورت اکسس پوینت یا کلاینت داشته باشیم، یعنی اینجا به صورت کلاینت در مورد من تنظیم این رو خواهیم دید و موارد دیگر میتونیم روی اینا مطالعه کنیم ببینیم که دقیقا چیست. و خب حالا ببینید دوستان، خیلی ها میان میگن که خب حالا با این تو شما میخواد چی کار بکنی با اینقدر رم و حالا سواپ و اینا. و خب من یه داستانی رو میخوام خدمتون بگم. OPKG install MC و اونم اینجاست که اولین کامپیوتری که من داشتم یه کامپیوتر 386 بود که اگر اشتباه نکنم 2 یا 4 مگابایت رم و 40 مگابایت گیگا نمیگم اما مگابایت هارد درایو هارد دیسک بیشتر نداشت. و خب ما اون موقع هم خیلی کارا میکردیم و خب موقع هم استاس بود. و خب الان مثلا این برنامه ما یه برنامه استفاده میکردیم به اسم نورتون کماندر که این ورژن گنوش هست، میدنایت کماندر. یه مثالیه که برای دوستانی که علاقه زیادی به یادگیری فرامین پوزیکس مثل CP, MV, MK DIR, RM DIR ندارن میتونن مثلا باش کار بکنن و اینو ببینن. خب حالا حالا چند تا کار میخواییم بکنیم که خورده جالب تر باشه با این دیوایسمون. و خب الان مثلا اینجا من خب این تنظیمات اکسروت و اینا و اون که ما پارت دوم فلش داخل دیوایس رو مانت کردیم اینجا ذکر شده. الان من میخوام برای تورنت
اینجا برنامه نصب کنم به اسم ترانزمیشن و خب OPKG install اولی بدونیم لیست ستاره ترانزمیشن ستاره. بله تعداد زیاده. چند تا موردی که اومده به ما گفته نصب بکنین OPKG install transmission dash daemon dash open SSL رو گفته، transmission dash CLI dash open SSL که این اجازه میده که ما به دیمونه اگر SSH کردیم از طریق خط فرمان تورنت اضافه کنیم، حذف کنیم، مدیریت کنیم. البته ما به صورت وب بیست میخواییم بکنیم. transmission dash web این ریموت، حالا من ترانسمیشن برای اینکه ویدیو رو من کوتاه نگه دارم همه این رو نمیخونم، داش اوپ نه ریموت داش اوپن SSL. یه برنامه دیگه ما اینجا رو میخوایم حتما نصب بکنیم به اسم لوسی اپ ترانسمیشن که الان من اینو به شما میگم چیه. لوسی داش اپ داش ترانسمیشن. ببینیم اینترنت من منو سرشکسته خواهد کرد یا نخواهد کرد. امیدوارم منو سرشکسته نکند. و خب اینجا دقت بفرمایید که ما الان 4 تا منو بیشتر اینجا نداریم. خب داره نصب میشه این پکیجمون. و خب الان مگه اینو یه ریفرش بکنم میبینید اینجا یه سرویس اومد که ما اجازه میده که ما این اول کانفیگای خود ترانزمیشن رو اینجا تغییر بدیم به صورت وب بیست. الان من منطور به صورت کامند لاین میرم کانفیگا رو تغییر میدم و این فایلیه که باید تغییر بدیم. vim/etc/config/transmission خب این enable 1 باشه. فولدری که من میخوام اینجاست. این یوزر و گروپ رو دقت بکنید مهمه. بعد عرضم به حضور شما که تورنت هایی که تموم شد و بیاره اینجا، تورنت هایی که ناقص هست و بیاره اینجا. این باید enableش بکنیم، پیش فرض enable نیستش. بعد دیگه کار دیگری که ما باید بکنیم ببینیم این مهمترین چیز دایرکتوری هست. یه کار دیگه که باید بکنیم، آها من میخوام به صورت وب بیست دسترسی داشته باشم به این و یه سری آی پی هایی که توی سیستم نتورکینگ من هستش رو وایت لیست میکنم. این در مورد شما احتمالاً انقدر آی پی نیستش، همون 192.168 ستاره رو وایت لیست بکنید کافیه. رو بعد تنظیمات مثل ببینید ما میتونیم اینو داشته باشیم که در روز با یه سرعتی دانلود کنه، شبا که اینترنت رایگان میتونه داشته باشه، اسکیجولر داره، اینا رو میتونیم کانفیگ کنیم. حالا اگه خواستین اینا رو میتونید تمر اینجا درستش بکنید. خب الان اگه من بیام اینجا من اینو یه ریفرش بکنم میبینید اینا تنظیمات ما اینجا اپلای شد. خب و /etc/init.d/transmission-enable و start یه اشتاب بگیریم ببینیم. بله میبینید اینجا ما transmission نمون در حال اجراست. خب cd/overlay اینیم دایرکتوری مورد نظر خودشو ساخته. ll/transmission بله چیزایی هم اینجا هست، خودش دایرکتوری هم ساخته خدا رو شکر. حالا نقاط کنید من اینجا رو میبینید، اینجا رو من یه ریفرش اگر بکنم اینو میبینید یه وب اینترفیس به ما داد. حتی ما میتونیم اینو پاسپورت پروتکتد هم بکنیم خیلی راحت. الان من مثلا از اینجا این رو برمیدارم و میام اینجا بودیم تورنتمون رو میدم
ببینیم که آیا اینو برای ما دانلود خواهد کرد یا نخواهد کرد. بله این الان شروع میکنه اینو دانلود کردن. هنوز اون فولدر اینکامپلیت و اینا رو نساخته. بعضی وقتا لازمه که ما اینا رو دستی خودمون بسازیم. حالا امیدوارم یه همچین موردی نباشه. سیدی هنوز هیچی. دانلودینگ. این فولدر اینکامپلیت ساخته شد. ببینید اینجاست. و خب اینو الان شروع میکنه برای ما دانلود کردن اونجا. ما بعدا میتونیم که مثلا این فایل رو با پروتکلی مثل SFTP با دستور SCP مثلا، یا اگر کلاینت اونورمون مثلا ویندوزی باشه با فایل زیلا، این فایل رو پس از اینکه دانلود شد برداریم. اوکی خب این یه مثالی بود برای ترانسمیشن. اینجا همه کانفیگاش اینا هم خیلی از این طریقه این اینترفیس میشه همینجا وب بیسد انجام داد. میبینید اینجا مثلا به فرض سید کردن تنظیمات سید پیر نتورک، بعد خود همین یه دونه رو اگر ما بخوایم کاریش انجام بدیم به فرض مثلا خود حتی اینجا به ما یه کانفیگای ویژه میده. میبینید لیمیت کردن آپلود و دانلود و خیلی چیزهای دیگه. خب این مثال بود که من میخواستم خدمتون نشون بدم در مورد یه برنامه تورنت. من استاپ کنم سرعت اینترنتمون رو نگیره. اینجا دستی هم حالا اون فولدر دانم بسازم. قاعدتا احتیاج به این کار نیست، خودش بعد از اینکه تموم بشه از این incomplete میبره تو اون فولدر دان. ولی خب من بنا به دلایلی این کار کردم که الان جلوتر خدمتون نشون خواهم داد. خب ببینیم ویدیوی عزیز ما چقدر شده. داره 12 دقیقه بعد نیست. خب این یه مثال بود. خب الان ترانزمیشن ما دیدیم. اینجا اگه خواستین میان همه این کانفیگاش و اینا رو همه رو توضیح داده. میریم برنامه بعدی آریا 2 کلیر سی دی کلیر او پی کی جی لیست ستاره آریا ستاره. آریا 2 با ماریا دی بی قاطی داره میکنه. خب یک کلیر بگیریم صفحه ما شلوغ نشه. OPKG install آریا 2 بعد این اینترفیس وبش رو به ما بده app-aria2 و این چیز جالبه webui-aria2. این چون چند تا پکیج کمتره یه مقداری جالب تر خواهد بود. ببینید این آریا توی برنامه ای هستش که به صورت پیش‌فرض اغلب در کامند لاین اینترفیس در خط فرمان دوستان استفاده میکنن برای دانلود فایل چیز شبیه WGET، ولی توانایی سگمنتد دانلودینگ داره. یعنی یه فایل چند تیکه میکنه با چند کانکشن میاره که سرعت ما رو بالا خواهد برد. و اینجاست که این یه API خیلی خوب و قوی داره که مثلا برنامه‌ای مثل یوگتش اگه اشتباه نکرده باشم و حالا برنامه خیلی بزرگی مثل برنامه خوبی به اسم پرسپولیس که استاد امیر صمیمی اون رو توسعه میدن رو میان از این استفاده میکنن. خب و الان من اینو که الان نصبش کردم، خب میایم اول اینو تنظیماتش رو انجام میدیم. vim/etc/config/aria2 option enabled نیستش. خب ما اینو enableش میکنیم. میبینید این تنظیمات پیش‌فرضی که داره درست نیست. slash
overlay/aria2. بعد option config directory، بعد همون چیزای دیگه که داره. این برنامه هم میتونه برای دانلود فایل معمولی باشه و هم میتونه برای تورنت. cd/overlay mkdir aria 2 chown aria 2 دو نقطه aria 2 aria 2. خب این دوست عزیزمون هم ما الان درست کردیم. ما الان اینو اینجا یه ریفرشش بکنیم، میبینیم اومده، فایل لوکیشناش هم اینجا درست شده و تنظیمات مختلف. خب ولی هنوز در حال اجرا نیست. /etc/int.d/aria2 enable start، یه ریفرش بکنیم. اون وب یو آی رو یادتونه، الان اینجا ما به یه دونه وب یوزر اینترفیس هم برای آریا2 همونجور که در مورد ترانزمیشن داشتیم اینجا دسترسی داریم که میتونیم هم مثلا یه فایلی رو بدیم دانلود کنه، بذارید حالا یه فایلی هم واقعا دانلود کنیم. الان به جای اینکه با تورنت دانلود کنم، من میرم اینجا net install cd image. این با تورنت بود، ما با پروتکل معمولی copy link address با url alternative add directory control b استارت. ببینیم اینو میگیره. بله الان شروع کرد که این دیگه با پروتکل تورنت هم نیستش، با در واقع حالا پروتکل، حالا این HTTP یا HTTPS، بذارید ببینم پروتکلش چی بود. با HTTPS داره اینو برای ما دانلود میکنه و ما اینجا میتونیم خیلی کارهای که مثلا لازم است و استاپ استارت و یه همچین مواردی رو اینجا انجام بدیم. خب این چیه؟ اکتیو، ما اینو اینجا بزنیم پاز میشه. آه اینجا پازش، من اینو پاز میکنم. میبینید این فایل ما الان اینجا پدیدار شد. خب اینم از آریا 2 بودش. سافر دیگر ما چی بریم؟ آها خب ببینید بعد از اینکه این فایل دانلود شد، ما اغلب میتونیم اگر این سمتی که میخوایم کلاینتمون هستش، کامپیوترمون این فایل رو بعدن بیاریم رو کامپیوتر خودمون، میتونیم با SCP این کار رو بکنیم. ولی خب ممکنه کلاینت ویندوزی داشته باشیم، فایل زیلا نداشته باشن، یا اصلا میخوایم فایل شیر داشته باشیم. یکی میاد مثلا کامپیوتر ویندوزی داره، بگیم آقا این فایل رو بریز اینجا. پروتکل سامبا یا CIFS برای این کار پروتکل مناسبی هستش. خب و ما الان این رو نصب میکنیم. clear cd opkg install سامبا، اول سرچ کنم لیست سامبا ستاره، یه ستارم اولش بذاریم. OPKG این موارد رو میبینید، اینا همه لوکالیزیشن انجام شده، اینا رو به زبانه مختلف. اون اینترفیس وبی که اینجا شما مثلا میبینید، اینجا در واقع اینا رو همه رو فارسی کردن، یا اینا رو فارسی کردن، فارسی که نه، به زبانه دیگه لوکالیزیشن انجام دادن، ترانسلیت کردن. اگر دوست داشتین میتونید کانتریبیوت کنید و اینا رو به فارسی هم برگردونید. OPKG install c-app-samba، بعد سامبا 36-server همین رو به ما بده. دو تاست. امیدوارم اینترنت منو سرشکسته نکنه.
خب نصب شد. الان من اگر در این منوی سرویسز این دوتا رو دارم، باید یه دونه نتورک شیر اینجا سامبا هم اضافه بشود. یوزرنیم پسورد می هیچ دایرکتوری فعلا نداریم. وب بیست میتونیم، کامند لاین هم میتونیم. ببینیم الان این اول اینیبلد هستش یا نه. ویم اسلش ایتی سی اسلش کانفیگ اسلش سامبا. خب نیم ورک گروپ آپشن هومز، آه نه ما هما رو نمیخواییم، صفر. کانفیگ روی چه اینترفیس های کار بکنه قاعدتاً. خب کانفیگ آریا تو، اول مثلا فولدر آریا تو مونو میخواییم شیر بکنیم. شیر آریا تو آپشن، آه ببخشید، نیم آریا تو، یه تبم بزنیم این خوشگل تر بشه. آپشن پات اسلش اوورلی اسلش آریا تو. آپشن رید اونلی این بشود یس. بعد آپشن گست اوکی، یس. دیگه چی؟ بعد حتما میتونیم با یوزرنیم پسورد هم اینا رو داشته باشیم. میبینید اینا همه دستورات و اینا رو اینجا نوشته. خب یانک پی این ترانسمیشن، این نیم، این برای ترانسمیشنمون هم شیر کنیم. ترانسمیشن اسلش overlay slash transmission done، یعنی فولدری که بعد از اینکه تورنتا تمام شد اونجا نوشته میشه. سامبا enable start، یه ریلاد هم بگیریم مطمئن شیم که این تمام اینو اومده. خب یه اینو ما الان ریفرش بکنیم. نایمد هنوز. چه کانفیگی اشتباه انجام دادیم؟ خب ببینیم config.samba config transmission transmission overlay transmission done. این اصلا فایل درستی رو داریم ادیت میکنیم، etc config samba، فایلی که اینجا گفته باید ادیت کنین. etc config samba اینترفیس هم باید بدیم. IPA ETH 1WLAN 0 بدیم اینا. اینم بدیم ببینیم چی میشه. Option Interface WLAN 0 و
ETH 1 همین بود، WLAN 0 ETH 1. بریج لن مون هم بدیم، ETH 0 ETH 1. این موردی که ما الان داریم بریج لن BR داش لن. ببینیم SMBD مون هم الان در اینجا در حال اجراست، ببینیم کانفیگای ما اینجا اومد یا نه، باید بیاد. عجیبه. حالا فعلا برای اینکه ببینیم این دقیقا چجوریه، توی Work Files یه لحظه من اینو پاس کنم. خب میریم اینجا، این که الان اینجا ویندوز نتورک داریم یه مقداری خوشحال کننده است و smb://192.168.1.1 کانکشیم. هنوز واقعا نیومده اون شعرامون، یه موردی داره ترانسمیشن. دستیت کنیم ببینیم اینجا چرا وقتی دستیت میکنیم. خب نیم آریا تو پت اسلش اوورلی اسلش آریا تو الود یوزرز برازیبل الوگست اد، این هم ترانسمیشن اسلش اوورلی اسلش ترانسمیشن الوگست اپلای. خب اومد کانکت از انانیموس، یو نید این فایل هست other location smb.92 نم ترانزمیشنمون انانیموس کانکت که الان خالیه. اینو باید درستش کنیم. خب این دوست عزیزمون ریفرشش کجاست؟ خب الان درست شد. خب و اینکه این چرا درست کار نکرد، vim slash etc slash config slash samba بله میدونید من اشتباهات من اینجا میتونید ببینید و ازش یاد بگیرید. delete میتونیم یه فولدر پابلیک رید رایت هم داشته باشیم. دیگه من وقتتون رو با این حرفا نمیگیرم، خودتون میتونید برید اینا رو ببینید، اینجا اینا رو بخونید، اینا همه نوشته. آقا چه کار کنیم که فولدر رید رایت داشته باشیم، پاسپورت پروتکتد داشته باشیم، گست اوکی داشته باشیم. من وقتتون رو بیشتر نگیرم، نمیخوام ویدیو خیلی طولانی بشه. چقدر شده تا حالا؟ 2 دقیقه. من فکر کنم که این الان ویدیوها رو من باید با هم مرج کنم. خب برگردیم اینجا. خب دیگه سامبا شیر اوورویو اینم که دیدیم. دی ان اسکریپت یه برنامه‌ایه که به من اجازه میده که در واقع ریکوست های دی ان اس که برای روتر میاد رو به شکل با یه پروتکل انکریپتد به اسم دی ان اسکریپت، حتی پروتکل استانداردی نیست، ولی از طریق اون ریزالو بکنیم با سرورهای دی ان اسکریپتی که در دسترس هستش. و خب کانفیگوریشنش و اینام که اینجا همه رو نوشته. ما الان بیام اینجا
او پی کی جی لیست ستاره دی ان اسکریپت ستاره او پی کی جی اینستال دی ان اسکریپت داش پراکسی دی ان اسکریپت داش پراکسی داش ریزال ورز لوسی داش اپ داش دی ان اسکریپت داش پراکسی. لوکالیزیشن خیلی کمی انجام شده، میبینید به جاپانیز و روسیان فقط. چند ثانیه صبر کنیم نم نصب شه. خب الان اینجا سرور دی ان اسکریپتمون هم اینجاست که به صورت پیش‌فرض البته به این پورت لیسن میکنه. OPKG لیست یا اصلا داریم می همچین فرمانیو خب این فرمان هم نداریم دیگه چی داریم؟ برای ریزالور میخواستم اینو به شما نشون بدم. نتورک تولز دقیقا نمیدونم، حالا وقتتون رو نمیگیرم، این رو باز اگه خواستیم ببینید. این یه مثاله، من کلی برنامه هست، من نمیتونم این رو همه رو شرح بدم دیگه. آها ببینید، خب ما میتونیم کاری بکنیم که روتر مونالا این ویدیوها موویایی که دانلود کردیم به شکل DLNA مدیا سرور، یعنی به شکل وایرد یا وایرلس اینا رو شیر میکنه. تلویزیون ها منوی DLNA دارن اگه تلویزیونتون هوشمند باشه، و میرید از طریق اون مدیایی که دارید و ویدیوها اینا رو رو تلویزیونتون میبینید. این باز پکیج خوبیه که اگر لازم داشتین میتونید نصبش بکنید. بعد عرضم به خدمت شما که این رو که برای فرمت کردن با EXT بود ما استفاده نکردیم، با F2FS استفاده کردیم. این برای پارچه‌ام بندی بود، ویمو نصب کردیم، اچتاپو نصب کردیم. اسکرین یه برنامه رو اگر میخواین تی ماکس یا اسکرین یه برنامه رو توی ترمینال این دیوایس در حال اجرا داشته باشین براتون شاید جالب باشه، ولی OPKG لیست ستاره پایتون هم حتی مثلا روی این کار میکنه، به خصوص اگه شما کار سخت افزار انجام میدین میتونید از رابطه پایتون این متصل بشین به پورتای جی پی آی اوی که روی این هست، و خب حالا مثلا با اون حالا برنامه در حال اجرا بخواد بمونه میتونید از اسکرین یا تی ماکس استفاده کنید. بعد ام سی هم که من گفتم، آر سینک هم که هیچی. این هم در مورد وب سروره که میتونید بخونید اگه دوست داشتین، میتونید روی این وب سرور داشته باشین و با داینامیک دی ان اس، این دی دی ان اس هم میتونید روی این داشته باشین، و این در واقع آی پی سمت ونش که آپدیت میشه رو آپدیت میکنه روی دامینی که قابل فهم هستش، مثلا نو آی پی، مثلا شما میگیرید example.noip.org حالا مثال، و از اون طریق میتونید دسترسی داشته باشین به دیوایسی که روش اوپن دبلیو آر تی نصب هست. وی پی ان های مختلفی هستش. کلیر او پی کی جی لیست ستاره اوپن وی پی ان. بله میبینید که اوپن وی ای پی ان مختلفی ما داریم. او پی کی جی لیست، این اول کلیر بگیرم، او پی کی جی لیست ستاره وایر گارد. وی پی ان هایی که ممکنه روی روترهای جدید ساپورت نشه، میبینید وایر گارد، تنظیم وایر گارد به صورت وب بیسد و طولای مختلفی که داره. این خیلی کارا با این میتونید بکنید، و خب اگر دوست داشتین اینا رو همه بر اساس کاری که میخواییم بکنید باید بیاید راهنمای هر کدوم از اینا رو در ویکیه OpenWRT مطالعه بفرمایید. و خب امیدوارم این به عنوان قسمت سوم ویدیو کافی بوده باشه. پس فعلا من خداحافظی میکنم تا ویدیوی بعدی.